خب امروز یه مکبوک پرو 2008 اینجا جای باتری و رماشه که من رم ها همینطور باتری رو برآوردم. این قسمت جلو هم CD درایوش بود و از این قسمت هم میتونستی با فشردن این جک ها اینجا آزاد میشد و میتونستی لپتاپ رو اینجوری باز کنی. این لپتاپ برای ارتقاء حافظش امروز اینجاست. ببینید ترک پدش، کیبوردش، این دوتا فناش، CD درایوش و همینطور هارد دستگاه.